شرکت‌های پراپ چی هستند؟ هدفشون چیه و آیا واقعاً به وجود چنین شرکت‌هایی ما نیاز داریم یا خیر؟ ببینید به طور خلاصه شرکت‌های پراپ کارشون اینه که در واقع ادعاشون، نه اینکه کارشون اینه، ادعای اینجور شرکت‌ها اینه که میان سرمایه در اختیار تریدرها قرار میدن و اون تریدرهایی که استراتژی دارن و موفق هستند رو شناسایی میکنن و بعداً توی سودی که این تریدرها از سرمایه این شرکت‌ها کسب میکنن میان توی این سود با تریدر شریک میشن. یه درصدی از در واقع سود تریدر رو برمیدارن و یه درصدی از اون سودی که تریدر با سرمایه اینها کار کرده برمیگردونن به خود تریدر. این ادعای شرکت‌های پراپ هست. ولی آیا به وجود چنین شرکت‌های ما نیاز داریم یا نه؟ ببین همونطور که من توی وایس‌های قبلی گفتم، یه تریدر اگر واقعا قادر باشه که ترید بکنه احتیاجی به سرمایه دیگران نداره. اینجا ببینید یه تناقضی پیش میاد وقتی در مورد تریدر موفق و سرمایه دیگران داریم صحبت میکنیم. اینجا یه تناقضی پیش میاد. یه تریدر اگر موفق هست مثلا با $50 سرمایه میاد $50 سرمایه خودش رو میکنه $100 و مثلا $100 سرمایه خودش رو میکنه $150 و نیازی عملاً به سرمایه فرض کن $1000 یه شخص دیگه ای نداره. یعنی یه تریدر اگر نمیتونه واقعاً $50 سرمایه رو بکنه $100، چطوری میخواد $1000 سرمایه رو بکنه مثلا $2000؟ وقتی همچین قابلیتی رو نداره یه تریدر، پس منطقی نیست که یه همچین سرمایه‌ای در اختیارش قرار بدیم. و اگر بخوام به طور خلاصه توضیح بدم، این شرکت‌ها برآمده از جهل و طمع مردم هستند. یعنی جهل مردم اینه که خب شمایی که نمیتونی یه سرمایه $50 رو رشد بدی، خب قطعا نمیتونی یه سرمایه $1000 رو هم به خوبی رشد بدی و با شکست مواجه میشی و احتمال شکستت زیاده. و شخصی که عملا میره توی شرکت پراپ سرمایه گذاری میکنه، در واقع سرمایه گذاری که نمیره اونجا افتتاح حساب میکنه و با یه شرکت پراپ فعالیت میکنه، به این معنی که نتونسته سرمایه کوچیک خودش رو رشد بده. پس احتمال اینکه نتونه سرمایه بزرگ شرکت پراپ رو هم رشد بده زیاد. لذا اینکه در واقع شرکت‌های پراپ میان رو همین قضیه سرمایه گذاری میکنن و پول واقعی هم عموما در اختیار تریدرها قرار نمیدن. یعنی حسابی که شما داری روش ترید میکنی توی شرکت پراپ عموما حساب‌های دمو هستن. یعنی شرکت پراپ میاد به شما میگه که من یه حساب فرض کن $10,000 دمو در اختیارت قرار میدم، شما اگه این $10,000 کردی $11,000، من اون $1000 که سود کردی رو میزنم به حساب شما. یعنی عملا سرمایه واقعی در اختیار تریدر قرار نمیدن. از طرفی حالا یه عده از شرکت‌های پراپ دیگه هم هستن که در واقع حالا اگر سرمایه واقعی هم در اختیار تریدرها قرار میدن، ریسکی که تریدر داره روی اون سرمایه واقعی انجام میده در واقع یه ریسکی هست که بهای اون ریسک رو تریدر داره از جیب خودش پرداخت میکنه. به عنوان مثال شما اگر یک حساب $10,000 از یک شرکت پراپ بخوای بگیری و روی اون حساب $10,000 ترید بکنی، اول از همه شرکت پراپ میاد برای شما یه محدودیتی میذاره. محدودیت چیه؟ محدودیت اینه که مثلا 5% بیشتر اجازه ریسک کردن روی این حساب $10,000 رو نداری. خب اوکی، حالا 5% میشه مثلا $500. بعد عموما شرکت‌های پراپ به این صورت هستن که اگر شما قرار 5% ریسک بکنه روی یک حسابی، همون 5% بهای اون 5% ریسک رو باید قبل از اینکه شروع بکنی به شرکت بپردازی. یعنی مثلا شما میخوای $500 روی این حساب $10,000 ریسک بکنی، باید اون $500 رو به شرکت پراپ باید پرداخت بکنی و اگر موفق نشدی که توی اون مدت با ریسک 5% سود بگیری از شرکت پراپ و از تریدت نتونستی سود بگیری، در واقع اون $500 که شما پرداخت کردی اون سوخت میشه و شرکت پراپ دیگه اون پول رو به شما پس نمیده. پس به این صورته که یا حساب‌های دمو هست، یا اگر شما داری ریسکی روی سرمایه‌های شرکت پراپ میکنی، قبل از اینکه شما بتونی اون ریسک رو بکنی به طور کامل بهای اون ریسک رو پرداخت کردی. نکته دیگه که هست که یه کمی جلوتر اشاره کردم اینه که شرکت‌های پراپ برآمده از جهل معامله‌گرها و ناآگاهی معامله‌گرها نسبت به مارکت هست. چرا این صحبت رو میکنم؟ ببینید معامله‌گرها میان و درخواست سرمایه دارن از شرکت‌های پراپ. یعنی اینکه میاد فرض کنید یه معامله‌گر با $500 ریسک میاد و به یه شرکت پراپ میگه که خب من بهای این ریسک $500 ریسک روی یک حساب $10,000 رو پرداخت میکنم و این حساب $10,000 رو از شما میگیرم و در واقع تریدرها درخواست پول دارن از شرکت‌های پراپ. یعنی اینکه سرمایه احتیاج دارن که روی سرمایه شرکت‌های پراپ ترید کنند. یعنی یه تریدر با $500 سرمایه میاد به شرکت پراپ میگه من با $500 سرمایه خودم نمیتونم ترید کنم و به $10,000 سرمایه شما احتیاج دارم. خب
اگر یک تریدری آگاه باشه و آشنا باشه به قواعد ترید کردن و مثلا به قواعد بازار فارکس آشنا باشه، میدونه که بازار فارکس یا مثلا بازار کریپتو اینا بازارهای اهرمی هستن. بازار اهرمی یعنی چی؟ یعنی اینکه این بازارها میان به شما پول قرض میدن. مثلا شما اگر اهرم 1 به 10 استفاده بکنید توی بازار اهرمی، میاد و تا 10 برابر اون پولی که شما توی حسابت قرار دادی، میاد تا 10 برابر اون پول رو تقریبا بدون چشم داشت به شما قرض میده. و منفعت شرکت‌های در واقع بروکرهای فارکس یا بروکرهای کریپتو توی اون کمیسیونی هست که شما بابت حجمی که ترید میکنی پرداخت میکنی و این کاملا توجیه پذیره که بیاد یه سرمایه بزرگتری در اختیار شما قرار بده، مثلا 10 برابر سرمایه شما، و بیاد خب کمیسیون بیشتری دریافت بکنه. در واقع منطق بروکرها از ارائه اهرم و ارائه پول قرضی به تریدرها، منطقشون اینه که قراره که کمیسیون رو استفاده بکنن. یعنی شما هر چه ترید بزرگتری قرار انجام بدی، کمیسیون بیشتری هم قراره به این بروکرها پرداخت بکنی. اینو گفتم برای اینکه شاید یه عده سوال براشون پیش بیاد که خب چرا بروکرها اهرم میدن؟ مگه اینا در واقع عاشق چش و ابروی ما هستن که میان اهرم به ما میدن؟ نه، عاشق چش و ابروی ما نیستن. اهرم به ما میدن که بعداً ما بتونیم بیشتر ترید بکنیم، بزرگتر ترید بکنیم و بتونن کمیسیون بیشتری دریافت بکنن. ولی شرکت‌های پراپ ادعای متفاوتی دارن که منطق درستی پشت این ادعا قرار نداره. لذا اینکه داشتم عرض می‌کردم، اگر شخصی تریدر باشه و آگاهی کامل به دنیای ترید و به بازارهای مالی داشته باشه، متوجه میشه که واقعا نیازی به وجود شرکت‌های پراپ نیست. چرا این طوره؟ به این خاطر که شرکت‌های در واقع بروکرها شما هر مقدار سرمایه که نیاز داشته باشی در اختیارت قرار میدن. یعنی چی؟ یعنی شما اگر یه سرمایه 500 دلاری داری، به جای اینکه ببری توی شرکت پراپ و اون 500 دلار رو تقدیم شرکت پراپ بکنی که تکلیفش هم بعد دیگه مشخص نیست، ممکنه از دستش بدی، شما این 500 دلار رو وقتی توی حساب خودت توی بازار فارکس یا کریپتو قرار بدی، مثلا با یک اهرم 1 به 20 به شما همون سرمایه 10,000 دلاری تعلق میگیره، یا مثلا با یه اهرم 1 به 100 و یه موجودی 500 دلاری در واقع میتونم بگم که 50,000 دلار بروکر به راحتی بدون هیچ منتی در اختیار شما قرار میده و شما میتونید اون 50,000 دلار رو ترید بکنی. یعنی حتی خیلی بیشتر از چیزی که شاید شرکت پراپ داره در اختیار شما قرار میده، اون بروکر به راحتی با یه اهرم 1 به 100 به جای 10,000 دلار 50,000 دلار قرار میده در اختیار شما، و حالا شما ریسکتون همون 500 دلاره، ولی در واقع 50,000 دلار سرمایه در اختیار دارید که باهاش ترید بکنید. مسئله اینجاست که خیلی از تریدرها نمیدونن چطور باید این 50,000 دلاری که بروکر در اختیارشون قرار میده، نمیدونن این رو چطور باید مدیریت کنن و درکی از اهرم ندارن. در نتیجه میرن سراغ شرکت‌های پراپ، برای اینکه حالا چون خیلی ساده تره، یعنی داره چون مفهوم در واقع اهرم رو یه تریدر باید درک نکرده باشه که وقتی میره سراغ شرکت پراپ احتمال زیاد مفهوم اهرم رو درک نکرده، یا اگه مفهوم اهرم رو درک کرده نمیتونه به درستی و با یه منطق درست و یه استراتژی درست نمیتونه از اون اهرم استفاده بکنه. پس همونطور که براتون توضیح دادم، در واقع شرکت‌های پراپ برآمده از جهل و ناآگاهی افراد نسبت به بازارهای مالی و دنیای معامله گری هستند.